اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ازانی محترم، دمنی سوشل میدیا آدم بعضی از افرادها را واقعا و رویه‌اش را یا غیر منطقی کارهایش را که انسان مینگرنه بخی انسان تعجب مونه. مو در دنیای امروز که زندگی مونی که مو باید از رای لاجیک، از رای منطق، از رای دلایل که است مطالب خور که پیش کنی و ام گپ خور برای مردم بیرسندنی. دمزی چند روز پیش IGFC که است سربراهانی از را پارتیز را مذهبی سیاسی پارتی و سیاسی پارتی را SDP را MWM را شیعه کانفرنس را که یک مذهبی پارتی است، یک مذهبی پلتفرم است، این هر دعوت داده بود که شاید داده بود ظهرانه بود خیال و اونجا هر کدام از رفتن اما اظهار نظر خو کردن. سوالیه که آیا واقعا بعد از 30 سال بعد از 20 سال ببخشیم که ما کشت و کشتار شدیم یا تارگت کلینگ از ما شد و قاتل از ما گرفتار نشد، آیا رفتو کدازی که اداره هست که سکیورتی اداره هست که نه موظف هستن که جان و مال از ما را حفظ کنه، یعنی از گیری دهشتگردا، از گیری هر کس اینا تنخواه مخورن، وظیفه از ناسته. با وجود از اینکه ما میگن که از ما ناانصافی شده و تقریبا 1000 نفر یا 1000 نفر از ما به شهادت رسیده، 2000 نفر هم شاید به زخمی شدن، زنها که است بیوه شدن. خب سوالیه که آیا واقعا اگر وقتی نه گوگت مور کوی مو بوریا نری در نظر از ما رفتو و رونج رفتو یکو اشکال که است نداره یا یکو کدام بدگپ نیسته. در منی دنیا مومین گرنی که بسیاری از افرادها در سطح کلان پیمانه مگر بگی یک ملک دیگه اگر مابین کو جنگ دارن، در می زمان یوکرین اگر بگنی کدی روسیه اگر بگنی در جنگ منن بعضم در منی ترکی ماین گفتو شنید منن و در بلاروس که است مرشی اونجی مورن گفتو شنید منن تیبل تاک منن و همیتر در مختلف دنیا جاهایش توخ کنی در سیاسی کرایسیس ها که توخ کنی اونجا ما میگنی که دو دنا پارتی خلاف یک دیگه خواسته مورن میشتن یک تیبل که است گپ میزنن، نظرات خو میدن که مو شرایط خو میگن، گواهی خو میزنن. لذا در مرحله اول اونایی که اعتراض مو رفتی گیری قاتل رفتی یا گیری فلان رفتی گیری ای ترسته او ترسته، در نظر از ما اینا صحیح نیه. برها یک اونایی پاور هستن دیگه، مو ایرچی بخای چی نخای اونها دمانی پاکستان حکومت ها را تبدیل مونه، حکومت ها را چینج مونه. البته این معنیش نیست که مو ترس مخری، نه، بلکه مصلحت امی تقاضایش میه که چیک اونا اگر مور کوی کت مو باید بوری. ها جای اعتراض اونجی موشه که اگر مو اونجی رفتی مو کدازی افرادها یا کدازی سکیورتی دارها مو چی باید گپ بزنی، تو د کدام انداز د کدام لنگویج یا د کدام دلایل مسئله قوم خورا هایلایت مونی گیرزو که است موگی که بایی اینی مسئله است از 20 سال مرد رو زده رایی و ایگو قاتل که است گرفتار نموشه و اون درو ای چیزم جریان داره. دیاد شما است که جلیله صاحبه وقتی که در ندادک خب اونجی مودیدی که آرمی چیف آمادک و تمام رفتک از سیاسی کارکنان رفتک و MWM رفتک، SDP رفتک و دیگه سیاسی پارتی ها، خانواده شهدا رفتک. خب اونجی رفتک اونجی هر کدام از خود یک گپ زده، شاید علما یک گپ زده باشه، سیاسی سیاسی کارکنان طاهر خان صاحب یک گپ زده باشه، خالق هزاره یک گپ زده باشه، علامه سید هاشمی موسوی یک گپ زده باشه و دیگه زارگی جرگه یک گپ زده باشه، هر کس خود کسته یک گپ زده. لذا اونجی رفتو بازو فورتوره که گو کس بای معیار قرار بده که یعنی مو رفتی گیری دشمن رفتی و از او بعد دوکری و بد گپا واقعا بزنه، ای در نظر ما صحیح نیست. خب اونا کوی کده طاقتور هستن تو برونجی گپ خو بزن. لذا اعتراض مو اونجی میتونی که شما که رفتین اونجی آیا شما اونجی رفتین چیکار کردین؟ بوت پالیشی کردین اونجی، شما گپ خو زدین، گفته که است اعتراضات خو گفتین، این مهم است و ایرم که است اوتیم مو میتونی اعتراض خور که است بیان کنی، یعنی منی سوشل میدیا ریکارد کنی که تو کنی که واقعا از اونجی گو ثبوت مایه که اونا چی گفتن.
ممکنه مطابق حالات نظرات از تبدیل شده باشه. MWM چی گفته، HDP چی گفته، هزاره جرگه چی گفته، مثل مانندی میجر نادر الانسان ها اونجا چی گفتن. باید توخ کنی که اونجا چی گفته. مثلا نظرات از نه چیه. آیا اونجا اونها خوب دلیرانه گپ زدن، آیا اونجا اونها عاجزانه کسته گپ زدن، ترس کسته گپ زدن. لذا این چیز کسته باید هایلایت شونه. و ما از سیاسی پارتی ها هم گزارش مونم که وقتی که رفتین که دی سکیورتی داره ملاو شدین، وقتی که شما بوچار میشه، اعتراضات میشه، شما منطقی طور پر باید من سوشال میدیا جواب بدین واقعا که ما رفتیم اونجا کوی کده دیگه طاقتور است کوی کدن ما رفتیم گپ خو زدیم مو اینی دلایل خو کسا پیش کردیم ما گفتیم درسته که یک ټیبل علی نان نشته گیرز مو خپل نمیشه که ما نان پرتاو کردم درویشی بستم. خب نان آوردم من نان خوردم لیکن ما گپ خم زدم. این پارتیز چی HDP باشه چی MWM باشه چی دیگه زاره جرگه باشه چی کانفرنس باشه اونها باید نظر خو بگه که بابا ما اونجا رفتیم گپ زدیم. اون ریکارد باید اگر اجازت بگیرن ویدیو ریکارد کنن ویدیو رو باید منتشر کنن در منی سوشال میدیا. از بعد واقعا جای تعجب است از سیاسی پارتی ها و مذهبی پارتی و دیگه که بریش شما اعتراض میشه وقتی که شما مورین. خب مردم خو حق داره که اعتراض کنه که شما رفتین نه گوز خود جواب میگین که به این چی گفتی چی نگفتی. خوب در اندازی بسیار در نرم انداز در منطقانه انداز که است باید ما این رفتین گواهی خستیم. از اون لبا اونایی که اعتراض مونن اونها را ما یک نصیحت مونم که کم از کم دو خونست نین یار کم سے کم بدترین گباه الفاظ استعمال نکن یار. لفظ حرامزاده، لفظ یتیم است که فلان است چیز اینا چی؟ اینا امو پوچ بودنی گپ تو نظریه تو کیسه پیش مونه. تو امو نظریه منطقانه خورکیمیقایی لاجیکلی طور پر برای عوام پیش کنی برای مردم پیش کنی اونمو نظریه تو کیسه امی دوا سست مونه ایر تو خودت متوجه نمیشی درو. ممکنه دلیل تو محکم باشه، ممکنه دلیل تو بسیار مضبوط باشه، تو اونجی که امورا دلیل محکم خورم رای دو میری و مردم میگه یار الکوی چی دو نمبر آدم است خالی دو میزنه. لذا این چیز را ما از نام گزارش میرم. مو در من یک سوسایتی زندگی مونی که امروز روز و دنیای لاجیکلی بیس مبایسه هسته. هر کس آزاد است تنقید کنه، هر کس آزاد است که گپ خور کسته بزنه، لیکن در دایره اخلاق در دایره احترام کسته باید بزنه. من این مثلا بعض اوقات مو گو ویدیو میدی یا گو استیتس میدی قوم پرستا ما یا واقعا عجیب ایران پرستی تو از ایران پول مخری چیکار نی ثابتش نشده که تو از کجا میگی از ایران پول مخری یا از ایران پیسه میگیری. تو بسیاری از خواهرها بسیاری از استودنتس مورن در ملکای دیگه میخوانن اکسفورد کسته یونیورسیتی میخوانن هاوارد یونیورسیتی میخوانن امریکا میخوانن. یک روز نگفته که بابا تو بیا کسته تو از امریکا پیسه بخری. نه علم رفتی اصل کدی علم خور بیا کسته ترانسفر کده منی معاشی خو پریارتی معاشی خور کسته ما مد نظر داری. لذا امروز که دوکری و جدل و بدگفتو کسته بغیر کدام دلایل اینها همو آدم را مدعای شرکست سست مونه اگر همراه دو باشه. پروردگار عالم ما رو ببره به طرف راه راست و طرف راه صراط مستقیم که مو بیتنی معاشی خوره در طرف کمال ببری و خود خم طرف کمال ببری. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.